سلام دوستای عزیز و درس هفتم گوگل رت انجین خوش آمدید. در دروسی گذشته خیلی موضوعات خوب یاد گرفتین. تا از این درس گذشته ما توقع میکنیم که چیزای کوچیکی یاد گرفته باشین که نیاز باشه کار کنین. بعد از این بتونین کودا رو پیدا کنین و کار کنین. اینه خیلی شما میتونین بعد از این اگر در صورتی در سافتویرهای دیگه کار کردین پس این موضوعات و کودای دیگه رو پیدا کنین. امروز من یک دو تا پروژه گوگل ارت انجین بر شما اینجا کار میکنم که مکمل هست و کودش هم نوشته هستن. من بر شما پیدا میکنم و نشان میتونم که چطور شما هم پیدا کنین و انجام بدین. ما بخش کود میریم، اسکریپت گرفتیم. این بخش های اونر هسته، بخش اگزامپل هست که اینجا پیدا میکنیم. در بخش اگزامپل خیلی مثال های مختلف هستن ولی بخش دیمو رو باز میکنیم. دیمو در پایین هستن، وقتی روی کلیک کنیم باز میشه. دیمونستریشن اولین پروژه ای که هسته کلاسفیکیشن هسته. روی دبل کلیک میکنیم تمام کدای ازی باز میشه. در اینجا تمام کدایش نوشته هستن. در این پروژه اول اینجا شما معلومات خوانده میتونین و موضوعی که اینجا هستن شما میتونین به شکل هم فیچر ایجاد کنین. در حقیقت لیتیتیود لانگیتیود پوینت ها رو بیتین. اینجا پوینت ایجاد شده، در حقیقت یک شیپ فایل یا در مجموع برید بگیم که جیومتری ایجاد کردن. اینجا فیچر کلکشن، اینجا نوشته کردن این فیچر کلکشن. در بین از این فیچر میگه ایجاد کنین یک نقطه را پوینت در این موقعیت ببینین صفر یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو چند پوینت دارین تا اینجا تا 22 آره تا 30 را 30 پوینت هسته. این موقعیت هاش هستن. شما میتونین که این را از طریق کلیک کردن که اینجا یاد دادم و یکی خود ما ایمپورت میکنه هم شما انجام داده میتونین. شما میتونین که به شکل هم ایجاد کنین. مثلا باید نقطه‌هاش رو بفهمین، یعنی در حقیقت پیش از پیش باید موضوع لاتیتیود لانگیتیود رو بفهمین، بعد از شما میتونید ایجاد کنید. مثلا اینجا لانکاور خود چیش هستن اما کلم نیمش هستن. لانکاور صفر، لانکاور مثلا چندین پوینت صفر گذاشته که ترنینگ پوینت مثلا نوعیت صفر هستن. بعدا لانکاور نوعیتش یک شده. مثلا اگر صفر اگریکلچر باشه یک اوربن باشه، مثلا دو یک لانکاور تایپ دیگه باشه. مثلا ایندکس که هسته خود پوینت نشان میتونه، سیستم ایندکس. به این شکل شما میتونه ایجاب کنین که البته این کارش نسبتا جنجالی تر هستن. از این بخش تا پایین شما میتونه با کلیک کردن از اینجا کمپرس دیگه ترنینگ چی رقم پیدا میکنیم هم میتونه ایجاد کنین. نیلز دزی کود نیستن تا اینجا را و شما اگر خواستین ایجاد کنین هم به این شکل میتونن ایجاد کنین. فقط شکل تکراری یک کار هستن. مثلا وقتی شما یک ای فیچر کلکشن میرین قوس باز میکنین، باز قوس اسکوئر براکت باز میکنین، ای فیچر باز قوس باز نوشته میکنین ای ای دات جیومتری دات پوینت قوس باز قوس مثلا براکت باز چی رو نوشته میکنین، کوردینات باز کاما میگیرین، باز چی باز میکنین، قوس کرلی براکت باز میکنین، باز معلومات چه میمیسین لانکاور صفر سیستم اندکس زیرو قوس بستر دو قوس باز دوباره میکار میکنین ای فیچر جیومتری باز ای فیچر جیومتری به هر اندازه یک پوینت اضافه کنین به این شکل جمع‌آوری میکنین تا آخر قوس ها رو بسته میکنین. شما باید اگر ریاضی چیز دیگه خونده باشین باید هر قوس باز میشه دوباره بسته شده تا پایین دکی ریاضی اگر کلیک کنیم ببینین تا قوسی که بالا هستن تازه قوس میرسن. قوس هایی که در اینجا هستن اینجا باید برسن. نگه انتخاب کنیم میره مثلا. خب حالا نشان نمیده اینجا باید تازه قوس اینه برخورد کنه باید بسته شد. خب این رو داریم، ترنینگ پوینت داریم. اولین کار میدن لود لندسات سکیل درادینس ایمیج کلکشن. ما فقط این رو خواندیم دفعه قبل. این ایمیج کلکشن نوعیت لندسات هشت
Pozë torrëçë filtar mekanim, mega cloud free composite, pozë warë në ushtë mekanë nëmë me tim, vë i dole algoritm të të lansat sen pëllë composite ke hastan, misli ki më medianën të xob me kardim, ke dhe së çandin torrëç bërë më composite gjërë me kardim, ja më më algoritm esan, që më tënë fëqat dhe në të xob kërin, ja gërë dhe bëxhik, mesela dokumentesh, search kënë otomat bërë shumë me këçkar me kërë malumë që në një hastan, collection name, Landsat collection, kënjo hastan, nëmish me tim, wa as flut nëmjeti dito hastan, ki pasalan be shakl flut bosh, a true, bëjt dhe zibora malumot kënë khod shumë, mesh 3 geometry layers into a single feature collection. Mo malumot e kamur e kam training data ra qabla zi mesh mekan urban, mesh vegetation, mesh water, ki training data hastan, wa bondor ra intikhab mekardem ber classification, ما اینجا انتخاب شده فقط یک لیست است تا کدوم چیز نیست بانس میگیریم داخل قوس و کلاس پروپرتیز که وقتی ما بر ترینینگ دیتا یک کلاس پروپرتی انتخاب میکرده بودیم چی هستن لان کاور هستن یه میتونیم اینجا انتخاب کنیم اینجا که بر ترینینگ دیتا ببینید اینج کلش لان کاور انتخاب شده که باید پروپرتیز چی باشه یه ده اینجا انتخاب میکنیم لان کاور و در مجموع اینجی گفته سامپل ده کمسه تو جنریت ترینینگ دیتا ده اینجا ما وقتی ترینینگ دیتا داشته باشیم میره سامپل میکنیم در هر قد روی هر پوینت ازی ولیوی لایر ها میایه که مثلا لایر یک چی ولیو داره در روی مثلا ترینینگ پوینت اول دو سه چهار پنج همه شکل که ایره پیش از هم خواندن مثلا عکس انتخاب میکنیم و باندا سلیک بانس سلیک میگیریم که انتخاب که ای بانداره و ای کودی هست که سامپلینگ میکنه تا بین قوس نشون میکنه کلکشنش کدام هست اینی کلکشن هست ای ترنینگ دیتا هستن و پروپرتیزش کلاس پروپرتی که کدام نامش چی بود لان کاور همونجور نام از نام کالامش و اسکیلش هم پیش از خواندم 30 سانتی متر اینجا است ترن کارت کلاسفایر بر ما یعنی پیشنهاد دفعه ما یک نوعیت رندوم فورست الگوریتم رندوم فورست بر کلاسفیکیشن خواندیم ولی کارت مثل رندوم فورست برای یک نوعیت کلاسفیکیشن دیگه هستن که شما دوباره معلومات کنین رندوم فورست کارت انتخاب میکنه همیشه کلاسفایر که شما مشخص کنین وار نوشته میکنه نامش کلاسفایر ای دات کلاسفایر دات اینجا میتونه رندوم فورست نوشته کنین یا اسمایل کارت که در اینجا هستن شما میتونه مثلا اگر کلاسفایر کلیک کنین اینجا بر شما میاد decision tree اسمایل کارت هیر انتخاب میکنیم بعدا قوس باز بسته که ما وقتی که ترینینگ دیتا ما چی شدن سمپل شدن بعد از ترین میکنیم به اساس از کلاس فایر خود ترین میکنیم ترین قوس باز در بین کل براکت نوشته میکنیم که مثلا نظر با کدام ترینینگ یعنی ترینینگ سمپل شده فیچرز کدام است ترینینگ و کلاس پروپرتی نامش که اینجا مشخص کردیم که مولان کور هستن اینجا او رو انتخاب میکنیم print some info about the classifier specific to card مثلا در مجموع اینجا نام شد نوشته کنید card classifier وقتی ما که کلیک کنیم بعدا میان در شد ما که کلیک کنیم در اینجا print اگه card explained در مجموع بعض معلومات ازی در اینجا اضافه میشه که نویتش چند کلاس داره و نوعیت های مختلف که ما فعلا کلاسفیکیشن و چیزهای دیگه هستن که شما میتونید بعدا داخلش برین ای پرینت هستن کلاسفای ده کامپوزیت وار هم شکل است پیشنهاد در شما در ساده ما هر چیزی که وریبل نشته کنیم وار نشته کنیم نام میتیم مساوی عکس انتخاب میکنیم کلاسفای که هستن یعنی اپریتور هستن که کلاسفای میکنن و کلاسفای رو داخل انتخاب میکنیم کلاسفای ما کدام هستن یستن مثلا میشه رندوم فوریست باشه کارت باشه یا سوپر وردر ماشین یا هر کلاس فایر دیگه در الگوریتمی و بعدا مپ دات سنتر ای رو که انتخاب کردیم یکی که هستن ترنینگ دیتا های ما هستن مپ سنتر آبجکت که هستن اوتومات وقتی ببینین نقشه ما در جای دیگه باشه اوتومات که روی رن کلیک کنیم ما رو در روی منطقه مورد مطالعه میره شما میتونید به نام ترنینگ دیتا خود اینجا بیتونید به اون شکل با شما میره و مب اد لایر
کلاسیفیکیشن میگن نشان میدید بین قوس کرلی براکت ما نوشته میکنیم چند تا کلاس داریم، کلاس صفر هستن تا کلاس دو که تقریبا مجموعا سه کلاس میشه. پلات مثلا رنگش میدیم که در بین سکوئر براکت رید گرین بلو نوشته میکنیم. ما چون سه کلاس داریم، کلاس صفر یک دو به سه رنگ مختلف در نشان میدن که جو ببینیم بر ما شما نشان میدن که آب است و زمین و بخشای شهری است. و در مجموع این بخش دیگه هستن Optionally do some accuracy assessment. بعد از این ما میتونیم که این بخش دیگه هستن بخش accuracy assessment هستن. ما چطور میتونیم که accuracy classification رو assess کنیم؟ در مجموع random column وقتی شما اینجا کلیک کنین بخش feature collection اینجا هستن training feature collection میگه adds a column of deterministic pseudo number of duplication the number or double precision floating point numbers in range of 0 0.0 inclusive to 1 0. خب این بخش است یه pseudo training میگه یعنی ببخشید pseudo sampling. Sampling که بر فرض تو column control نداره randomly انتخاب میکنن اوتومات بعدن این را اسپلیت میکنن یعنی ترینینگ دیتا را تقسیم میکنن به چند بخش. وقتی که بخواین که اکوریسی اسسمنت کنین ترینینگ دیتا ما مثلا ما یک بخش ترینینگ دیتا را تقسیم میکنیم بازو مدل خود را ترین میکنیم به یک بخش زیر میمانیم بازو اسس میکنیم. معمولا اینجا نوشته که رفلی 70% ترینینگ 30% تستینگ. وقتی که اسپلیت ما اینجا انتخاب میکنیم اگه نمبر صفر شده افت یعنی 70% ترینینگ دیتا برن برای ترینینگ و 30% برن برای تستینگ. خب حالا اینجا ما تقسیم میکنیم در مجموع پوینت های رندوم که در اینجا ما انتخاب کردیم with random فیلتر میکنیم در مجموع نوشته میکنیم فیلتر قوس باز ای فیلتر دات LT مساوی به رندوم اسپلیت. وقتی که ما اسپلیت نوشته کردیم اینجا چی هستن؟ 0.70 هستن. ترینینگ پارتیشن اینی تست هستن بخش رندوم فیلتر میکنیم باز ایر جی یکی دات ال تی هستن. شما میتونین که اینجا سرچ کنین دات بخشن فیلتر دات ال تی اینجا نوشته که then just an filter to metadata less than or given value. LT که هستن یعنی less than هستن ببخشید مساوی نیستن equal مساوی هستن less than یعنی کوچکتر از 0.7 و مساوی و GTE که هستن greater than مثلا از 0.7 تا 0.7 70% بر ترینینگ و بعد از او بخش دیگه میگیریم که بزرگتر greater than or equal تو مثلا امی چیک هستن در بخش رندوم که ما اونجا اوتومات ولیو دادن تا از صفر تا یک اوتومات از صفر اشاره تا صفر اشاره افت شه بر ترینینگ میگیرن و صفر اشاره افت و بالا رو بر تستینگ میگیرن. در حقیقت در اینجا هم که هستن یک کالم جداگانه ایجاد میکنه که یک ولیو میتن برشان از صفر تا یک که بعدا ما میتونیم اینجا انتخاب کنیم ترین with 70% of the data. حالا اینجا ترین میکنیم باز دوباره هم کلاسفایر توسط 70% ترینینگ دیتا انتخاب میکنیم ترین کلاسفایر باز هم یه دات کلاسفایر small random forest در اینجا کسیم small random forest انتخاب کردیم پایین تا مثلا 3 فکر میکنم انتخاب کردیم ترین باز هم ترین ترینینگ پارتیشن ایر انتخاب کردیم کلاس پروپرتی که همون لنکوار هستن و تعداد بند هایی هستن. بعدن چیکار میکنیم؟ توسط تست ایره تست میکنیم ترینینگ دیتا وار تست تست پارتیشن که همی ترینینگ هستن دات کلاسفای ترین کلاسفایر اوتومات توسط از او میره تست میکنیم که ببینیم که به چه شکل هستن. بعد از او کنفیژن ماتریکس پرینت میکنیم وار کنفیژن ماتریکس دات تست بخش ایرور ماتریکس کلاس پروپرتی کلاسفیکیشن
Bazen böyle dizi baş iyi pirinç ama. Böyle mesela namış confusion matrix görsün deyince. Hala bir benim ki mesela se to klas görsün klası yak du se iyi sıfır birden. Hop. Mi benim ki klası avali ma çi hastan der majmu 6 point daştan 5 point iş sahi klas var şudan vali yak point iş diga klas raftan klası yak raftan ve klası duvum ki hastan kulüş dakik çi şudan ini klas var şudan rüyü klas yak klas duna raftan mesela aga iyi cengal bu tamam point o cengal hastan ve klası sevum ama ben şekil da point daştan her da point iş dakik klas var işte fakat klası yak confusion. Bir şekilde şu momentum ki ira accuracy ezire bir şekilde confusion matrix assist kını. Bazen iki çi şudan iyi proje avali mı? Şu momentum ki çire ince birbirinin neticeye klasifikasyona. Mauşma aga birbirinin sakıyor ise ha çi hastan ise ha şehri hastan. Xeyli hub berim o klasifikasyon. Agar rüyü satırlardan pek zorim birbirinin. Birbirinin sahati ab ve sahati şehri خیلی خوب جداشته. شما می توانید کلاسفیکیشن از زیر البته صاحب مورد مطالعه از زیر تغییر بدین مثلا دک صاحب دیگه برین ترینینگ دیتا از زیر ترینینگ دیتا خود انتخاب کنین برین یک صاحب از افغانستان انجام بدین یعنی تمام کارات شما می توانید به شکل کود به یک صاحب دیگه استفاده کنین مثلا تزی بخش کجا داریم؟ اینجا urban داریم یکی بخش مثلا urban دیگه چی داریم؟ اینجا کلاسی ببخشیم vegetation داشتیم من گم کردم اینو vegetation و water بود فکرم یک راه خب به هر صورت دیلیت کنید شما میتونید برای خود یک چیزی مثلا جور کنید شما میتونید این را بخش زیر کانورت کنید که چی باشه یعنی urban vegetation water حالا از این حالت خلاص شد رفتن بالا یه رو پاک کنین شما میتونین که صحیح خود استفاده کنین به این شکل این بود پروژه اول شما میتونین سیف کنین کود برای خود سیف کنین بعدا در پروژه دومی که ما برای شما میخواستم بگویم کلاسفیکیشن یک صحیح از مصر هستن مصر باستان یک کود کودها تقریبا یک هستن با کمی تغییرات جیومتری رو ببینین جیومتری رو بر ما انتخاب کده این ساحه مورد مطالعه هستن که مثلا کت کنن تا کدام ساحه رو شما میتونین جیومتری رو کانورت رویش کانورت که کلیک کنین اوتومات دازی بالا میره ریزی که کلیک کنین نشان میتونین ببینین به او شکل یک پولیگون ایجاد کنن شما میتونین پولیگون از اینجا ایجاد کنین جیومتری نوشته کنین اوتومات میاین در مصر نه در کابل یک جای دیگه تهران بعدا جیومتری که انتخاب کردیم خصیصه از این کلاسفیکشن یه هستن که ما یک لنکور دیگر از منطقه مورد مطالعه خود برای جور کردن این ترینینگ دیتا خود استفاده میکنیم مثلا قبل از این ما ترینینگ دیتا رو با تست خود جمع آوری میکردیم میرتیم پوینت انتخاب میکردیم که ساحت درخت است ساحت مثلا هرچی هستن ولی ما مثلا بر فرض فکر که یک لنکور کلاسفیکشن داریم از مودیز هستن ما میخوایم مثلا سنتینل هم رو چی کنیم کلاسفای کنیم در حقیقت در انگلیسی مثلا ترینینگ دیتا جنریشن میشه با استفاده از لایر دیگه یعنی در حقیقت ما یک لنکور داریم از سال گذشته سال 2018 سال 2019 مثلا با اساس از او ترینینگ دیتا رو جنریت میکنیم و کلاسفای میکنیم به این شکل خب حالا لنکور خود لود میکنیم یا شما لنکور اپلود میکنین یا لنکور از اینجا استفاده میکنین خیلی لنکور ها در اینجا در آرکایف ازی هستن چی دو میتونین لنکور لود کنین نوشته میکنه work collection به مو شکلی که ما دیگه دیتا رو لود میکنیم ee.image collection نوشته میکنیم بین قوس امو نام یا در حقیقت آدرس لنکور پیدا میکنیم شما اگه آدرس مثلا کپی کنین اینجا اوتومات بر شما میر باید که پیدا کردین این آدرس اینجا هستن آدرس رو کپی کنین در اینجا پیست کنین تمام معلوماتش هسته این مودیس لنکور هستن مثل که ما چی را لود کردیم مثل که ما لنسد لود کردیم خب این استپ اول
Moody's lan kavar. Yer filter mi kene vakti ki çişiden vakti ki lütçüden yer bet filter kene ma as kadam salış kardere. Ya xob u baz var na vushtam kene nom mitim collection dot filter did as kadam tarih ta kadam tarih bar yak sal as 2001 1 ta 2001 12. Xob ba asas be çi şekil çi şevan sur çevan aval aval biren dot first yastan amu مثلا چی هستند اگر دو سه لایر باشه روی هم دمو اول این لایر اول میارن دوم به اون شکل سلیکت ال سی تایپ مثلا اگر یه چی داشته باشه چندین لایر بند داشته باشه ما کدام بند انتخاب میکنه ببینید اینجا اتومات معلوماتش شده ال سی تایپ 1 تایپ 2 تایپ 3 لند کاور تایپ 1 لند کاور تایپ 2 مثلا لند کاور تایپ 1 شکسته انوال انٹرنشنال جیوسفیر بایوسفیر Program Classification. İd lan kabar tabi düş hasta Annual University of Maryland Classification. Xob mu mugim ki naman diga bandoş nayaz nadirim, tani bandoş nayaz nadirim. Bas az o dot select fakat yak bandoş intikab mekinim, çandin bando ini intikab nemekinim. Dar majmu quick hack to get the label to start at zero. ایره میگیریم مثلا ما دقیقا ما چی ندارم ولی یکی برفرست دات سبترکت که است سبترکت به معنای منفی هستن لیبل ازیرا چون منفی یک میکنه که لیبل ازیرا صفر شروع شد خب بعد از اینکه ایره گرفتیم یعنی ما در حقیقت در اینجا ما لنکوار اول یک باندش انتخاب کردیم و دیتای مشخص گرفتیم در زور صورت بعدن وقت از این میایی که ما مثلا رنگ ها رو انتخاب کنیم وار لنکه و پلیت که ما بعدش ما خیلی جا نشان دادم این رنگ ها هستن کد رنگ ها رو شما انتخاب کنین برای لنکه و به تعداد کلاس مثلا یک کلاس اینجا 16 کلاس به 16 نو رنگ انتخاب کنین و اینا لنکه و ویزوالیزیشن این پرامیترش انتخاب میکنیم پلیتش کدام لنکه و پلیت بینی مثلا سکور براکت از کلاس صفر این چی که منفی کردن اون منفی جور میکنن نوید کلاس از کلاس صفر تا کلاس 16 این 16 کلاس هستن آب خاک نمفهم هر چی هستن معمول به سطح انترنشنال فکر میکنم این آی جی بی که اینجا نوشته هسته 16 کلاس قبول شدن برای مثلا بایوسفیر آی جی بی پی که معمول در اکثر لنکوار کلاسفیکشن ها استفاده میشن فرمتش پی این جی باشه خب سنتر اوور دی ریجن خب این جیومتری هستن جیومتری که ما اینجا انتخاب کردیم پیشتر باشم ما گفتم map dot center object میاره از اونجا و 11 کس زومش انتخاب میکنه draw the modis land cover image در اینجا برای شما چکار میکنه این کود به land cover modis نشان میده map dot add layer قوس باز modis land cover کدام هستن اینی هستن که ما اینجا فیلتر کردیم land cover visualization این پرامیتر هستن که ما اینجا انتخاب کردیم این نام هستن که در اینجا انتخاب میشن ویز رن بگیرین شما اوتومات بر شما میاد مودیس لند کاور حالا ببینیم ما جیومتری خودم دلید میکنیم اینکه آف میکنیم ببینین حالا بر ما لند کاور ساحه مصر نشان دادن القاهره دستی بخش ساحات کلا دشت هستن ساحات زراعت هستن که ما و شما بعدا دیده میتونیم بسوسی به اساس لجند خب برای ما نشان دادن بعد از این چی کار میکنیم بعد از این میگیریم حالا عکس خود لود میکنیم یه خود لنکور بود که ما بر ترینینگ دیتا آماده کردیم تازه بخشه عکسی که میخوایم لود کنیم نامش اینجا ابتدا گذاشته باز مساوی نوشته میکنیم ای کنی earthengine.imageCollection میریم در بخش image collection از او بین قوس نام لنسد نوشته میکنین لنسد چه رو انتخاب کردن اوتومات شما میتونین بدیتی بفهمین که کدام دیتا هستن اینجا کلیک کنین اوتومات بر شما معلومات شما لنسد دیتا رو انتخاب کردن دات فلتر باوند اند جیومتری مثلا همون جیومتری که ما اول انتخاب کردیم که فلتر باوند هست فقط سینای رو انتخاب میکنه که در منطقه مورد مطالعه ما هستن این از کل دنیا رو انتخاب نکنن دات فلتر دیت دیتش تاریخش از کدام سال از سال 2000 تا از سال 2000 از ماه یک تا مثلا از ماه یک تا یک است یعنی یک عکس انتخاب کردن در همون روز فکر مونم گرفته شده ولی شما میتونید که به هر صورت انتخاب کنید
ولی بعدا اگه در صورت تاریخ اضافه اینجا انتخاب کردین، میدیان هم انتخاب کنند که بر شما موزاییک کنن. ولی چون یه مطمئن بده که دنیمزی تاریخ یک تا عکس گرفته شده هم تاریخ نباشه کرده، اگه در صورت عکس نباشه خالی میاد اینجا. خب وقتی کار کردیم draw the Lancet composite visualizing true color bands، خب حالا فعلا کامپوزیت میکنن عکس لنسد این بار، اگر ما چندین سین باشه با هم یک جای میکنه کمپوزیت، نه شما کمپوز که میگه با هم یک جا کردن در موسیقی بخش میگه موسیقی کمپوز کردن، موسیقی و صدا و چیزای دیگه با هم میکنن، اینجا هم کمپوز اینه در حقیقت کمپوزیت میکنه که ما چندین سین یک جای میکنیم. و ای الگوریتمی که میبینین اتومات نوشته شده ee.algorithm.lancet.sample.composite ای پیش از پیش آماده شدن، شما میتونید بعدا هم استفاده کنید. در جای میدین معلوماتش اینجا هستن که چیکار میکنن. کمپیوتر لانسد top of an atmospheric composite from a collection of raw lancet scenes. مثلا ما عکس خام لانسد داریم، در حقیقت بعد از او یه رو پری پروسس میکنه به نویت top of atmospheric. یه رو باید شما دازی برای top of atmospheric معلومات پیدا کنید که ما بعدا برای شما خواهم گفت. یه بخش مثلا پری پروسسینگ هستن، کلابریت میکنن بعضی موضوعات تا آخر بخونید. و کلکشن کدام هستن؟ کلکشن 17 نویت دیتا به شکل فلوت باشه مگه سایست. خب حالا عکسی لنسد نشان میده، ما که تو اینجور کردیم یک تو میبینیم دیسپلی کنه map dot at layer همیشه عکس ها رو نشان میدن کدام لنسد کامپوزیت ها. این معلوماتی که مثلا چی دوم عکس نشان میدیم به شکل مثلا ماین و مکس، مثلا ولیوی که داخل از هستن 0 تا 0 شده 3 کدام باند هستن، باند RGB هستن مثلا 3 2 1، و نامش میگذاریم در اینجا که لنسد ریزی کلیک میکنم اوتومات در اینجا نامش چی هستن، نامش لنسد کامپوزیت بود. حالا میبینیم که مثلا به چه شکل اینجا آمده. این عکس قاهره کمی عکس از لنسد هستن، ما کامپوزیت کردیم و ما اینجا نشان دادن. Make a training data set by sampling the stacked image. این اینجا جای هست که ما و لنکور استفاده میکنیم تا ترینینگ دیتا بر ما جور کنن. یه خیلی یک استپ مهم هستن و در لنکور کلاسفیکیشن استفاده میشن. خب وار میگیریم، نام زیر ترینینگ میگذاریم. لنکور ما کدام بودن؟ مودیس لنکور در بالا بودن. ببینید مودیس لنکور add bands که ما همیشه برای بخش سمپلینگ استفاده میکنیم که یک باند از اضافه شود، یک باند کدام باند؟ مثلا لنسد کمپوزیت. ببینین لنسد کمپوزیت ما اینجا هستن که ما وقتی ما عکس لنسد انتخاب کنیم dot sample، این اینجا سمپل انتخاب میکنیم، وقتی سمپل گرفتیم قوس باز میکنیم، قوس کلابراکت هم باز میکنیم، ریجن در کجا؟ در جیومتری منطقه مورد مطالعه ما، اسکیلش چند هستن؟ 30 متر هستن به هر پیکسل 30 متر، و نمبر اف پیکسلز مثلا چند پوینت جمع آوری کنن، چند پوینت جمع آوری کنن در مجموع 1000 پوینت مثلا میشه 1000 پوینت بر کلاس بشه، یا شما میتونید بعدا مجموع را در مجموع انتخاب کنید. یعنی در حقیقت 1000 دانه پوینت بدون از اینکه شما مثلا کدام کار کنید اتومات از روی لنکور ترینینگ پوینت جمع آوری میکنه برای عکس چی ما؟ برای عکس لنسد ما. خب بعد از اینکه ترینینگ ما جمع آوری شد اتومات توسط خود کامپیوتر با استفاده از یک لنکور دیگه چیکار میکنیم؟ ما کلاسفایر خود ترن میکنیم، کلاسفایر وار نوشته میکنیم، کلاسفایر نام میتیم مساوی برای از اینکه ما یه را ترن کنیم چی میشه؟ مثلا باید نوشته کنه ee.classifier.smilecard که فعلا نمونویت مثلا کارت هست یا رندوم فوریس در چیزی که شما انتخاب کردین .train. وقتی که ترین میگیرین قوس باز قوس کرلی براکت در داخلش فیچر ترینینگ دیتا رو استفاده میکنه، و کلاس پروپرتی که لنکور تایپ یک هم بالا هم که انتخاب کردیم به اینجا هستن برازی میتیم چون نام کالم از او همی هستن. بعدن apply the classifier to the original composite. حالا اینجا وار نوشته میکنیم یک نام برش میدیم لنسد کمپوزیت هستن دات کلاسفای کلاسفایر که ما اینجا ترین کردیم به شکل هستن.
بعد از اینکه کلاس این کلاسفیکیشن شد، بعد از او نشان میدهم هم نتیجه کلاسفیکیشن که چه رقم معلوم میشه. map.outlier نوشته میکنم این لنگ کور ویزوالیزیشن پارامتر هستن که من شما ده اینجا انتخاب کردم پلیت چیزای دیگه 16 کلاس داره رنگارش این نام لنگ کور هستن که اوتومات بعدا ده اینجا میان. حالا روی ازی کلیک کنیم اوتومات اپ سمپلیت لنگ کور اوتومات اینجا آمده ببینیم اینی لان کور هستن که با استفاده از ترینینگ دیتایی که ما از اونجا جمع آوری کردیم بر ساحه قاهره ایجاد شدن که لان کور قبلی ما از مودیز بودن، ولی ما با استفاده از مودیز تانستیم که دیتای چرا کلاسفای کنیم دیتای لان ساده که سی میتر هستن، ولی دیتای چی مودیز لان کور که اینجا نوشته بود ببینین سکن بسیار چی هستن کورس ریزولوشن هستن، یعنی ریزولوشنش بسیار پایین هستن. یو ای ام ریزولوشن لن کوری که ما تازه ایجاد کردیم شو د ترینینگ ایریا، مثلا اینجا هم گفته که مپ ترینینگ ایریا رو ما نشون میدیم. مپ اد لایر جیومتری عکس جیومتری را که د اینجا آمدن این گفته نشون میدیم. شما از اینجا میتونید که کلیک کنین یا از اینجا هم که وقتی کلیک میکنین اوتومات دونج میان مثلا ترینینگ ریجن ویزی کلیک کنیم ببینیم که چه هم شان یعنی منطقه ای که ما برای از ترینینگ جنریت کردیم در زو ساحه نشان میده یعنی ساحه هست ببینیم به اساس ترینینگ جیومتری هستن که شما میتونید از اونجا نشان بدین و از اونجا نشان بدین. ای دو دانه از چی بودن؟ دو دانه از پروژه هایی بودن که امروز من بر شما کار کردم. شما میتونن هم کار کنین و کدایش از این بخش دسترسی کنین. بعدا پروژه دیگر بر شما انجام خواهد دادم. اگر سوال داشتین چیز دیگه بخش کمین سوال کنین. امروز دیگه روزی خوش داشته باشید.